سلام دوستای گلم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در خدمتتون هستم امروز با آموزش شلوار اسکلتی. خیلی خب، من آموزش موتیفا رو گذاشتم توی کانال و تعداد و اندازه‌ای که موتیفا سایزی که نیاز هست درست کنین و توی اون ویدیو توضیح دادم. و امروز من یه تعداد موتیف آماده کردم که میخوایم با هم دیگه یه شلوار ببافیم. حالا من یه ذره شلوارک تقریبا میشه گفت درست میکنم، کوتاه میکنم، ولی خب فرق نمیکنه. وقتی من آموزشش رو بگم دیگه بستگی به شما داره، بلندی کارتون هر چقدر میخواین باشه. من به خاطر این دارم شلوارک درست میکنم چون اون یکی هم باید ببافم و میخوام که زودتر آموزش اونو هم بذارم. حالا شاید بعدا دوباره اینو ادامهش رو دادم و تبدیل شد به شلوار. خب حالا من دیگه وقتم نداشتم اینو بذارم توی اون دستگاه تخته‌ای هست. من راستش نمیدونم اسمش چیه. اگه شما اسمشو میدونید، این دستگاه تخته‌ای است که حالت اینو میذارن و صاف میشه به این صورت. و اونم اگه بذارین خیلی موتیفا قشنگ‌تر میشه. ولی خب من حالا یه بخاری دادم روش که خوبم هست، بد نیست. ولی اگه وقت کافی داشتم یه روزم میذاشتمش داخل اون و خیلی مرتب‌تر میشد. و اینکه این نخواهم که اینجا میبینید، من معمولا آخر کار بستگی به این داره چی دارم میبافم دیگه، آخر کار اینا رو که درست کردم همه رو یه جا تو کار مخفی میکنم. بعضیا عادت دارن دونه دونه که موتیف درست میکنن مخفی کنن، بعضیا نه آخر کار. من معمولا آخر کار این کارو انجام میدم. خب حالا دوباره من دفتر رو اینو بیارم خودکار و بهتون بگم باید چیکار کنیم الان. خب من تو آموزش این موتیف اسکلتی کوچیکه به دو روش بهتون توضیح دادم که ما میخوایم چطوری موتیفا رو کنار هم قرار بدیم. خب الان بهتون میگم اینجا 1 2 3 و 4. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. این یه روشش هست. 1 2 3 4 5 6 7 8. خب به دو روش ما میتونیم موتیفا رو کنار هم دیگه بذاریم. و اگه سایز قلابتون مثل من 5 انتخاب کردین که با چند رج، 2 3 رج، الان من 3 رج بافتم، حتی 4 رج که ببافین، اندازه موتیفتون وقتی دور باسن رو تقسیم به 6 میکنید، اندازه موتیف به دست بیاد. تقسیم بر 6 کنیم. دفعه قبلی شد 15 فکر کنم. 6 تا 6 تا 30 تا، آره درست 15. این یعنی اندازه موتیف من باید 15 سانتی متر باشه. که 1 2 3 4 5 6 7 8 تا میذاریم، یعنی 3 تا برای شروع که می‌خوایم واسه کنیم. حالا رو موتیف بهتون نشون بدم. منظورم از 1 2 3 4 5 6 7 8 یعنی اینکه ما اول که می‌خوایم شلوار رو درست کنیم، امیدوارم که کامل پیدا باشه. اینو فعلا بردارم. یعنی این شلوار رو موتیفا رو اینو ببرم عقب‌تر. خب این موتیفا رو به این صورت برای شروع کار، برای الان یه لنگه شلوار رو می‌خوایم آماده کنیم. ما دو تا لنگه رو دقیقاً تکرار می‌کنیم. خب وقتی 1 2 3 میگم، یعنی به این صورت این موتیفا رو کنار هم قرار میدیم. 1 2 3 1 2 3. این ور یه دونه اضافه میشه، این ورم یه دونه. الان پیدا هست؟ آره. و ما برای بافتن میایم اینو به هم وصل می‌کنیم. اینو که یعنی از اینجا وصل میشه و این تا اینجا رو. این روشی هست که میگم. برای روش اونوری که میگم 4 تا باشه، یعنی وقتی بالا رو 4 تا قرار میدین، پایین رو 5 6 تا قرار میدین. یکی میره اینور، یکم پیدا نیست میاد اینور. خب یعنی دوباره اینجا تا اینجا میبافیم. این دو تا و این دو تا. این روشی هست که من دارم توی اون دفتره دارم میگم. خب و گفتم معمولا برای سایز باسن اگه خیلی مثلا 90 100 اینا باشه که اندازه تقسیم به 6 میشه، اندازه موتیف خیلی بزرگ نمیشه و سایز قلابمون هم مثلا 5 و نیم 5 اینا باشه و با 3 رج یا 4 رج بافتن اندازه موتیف اینجا این اندازه به دست بیاد، ما از این روش. ولی اگه سایز قلابمون کوچیک هست که بهتونم گفتم، اگه سایز قلابمون کوچیک هست، مثلا اینو که گفتم جایگزینش نخ جینز یا آر در نظر بگیرید که با قلاب سایز مثلا 3 و نیم بافته شده. اگه سایز قلابمون کوچیک هست، نخمون هم نازک هست که موتیفمون به این صورت در میاد که الان مثلا این کله اسکلت کوچیک هست، من 3 رج بافتم، اگه بخوام هنوز اضافه کنم که بخوام تقسیم بندیم بر 6 باشه، این کله دیگه اصلا پیدا نیست. گفتم اگه اینجوری باشه ما تقسیم بندیمون اینجوری انجام میدیم، یعنی میایم دور باسن رو تقسیم بر 8 میکنیم. عدد به دست آمده میشه این. الان مثلا 90 تقسیم بر 8 کنیم، یادم رفت چند میشه، 1 تا 8 تا 2 تای دیگه 8 تا 16 میشه 12 و نیم. یعنی ما اگه بخوایم با این روش جلو بریم، اندازه موتیفی که به دست میاریم میشه 12 و نیم. بعد دیگه خیلی هم اینو نمیکشم، گفتم خیلی نمیکشیم، ولی خب یه ذره بهش کش میدم. الان این تقریبا اندازه است. اگه من بخوام با این موتیف شلوار درست کنم، این روشو میرم جلو. ولی با موتیف مشکی که خودم درست کردم که اندازش کافیه اینه، خب دیگه انتخابی. شما هر روشی رو که انتخاب کردین، بالا یا پایین، الان دیگه با هم میریم. من این روشو دارم میرم جلو، ولی خب فرقی هم نداره، دقیقاً کار شبیه هم تکرار میشه. ولی کسایی که اینو میرن، من 3 تا موتیف میذارم کنار هم، اونایی که اونو میرن 4 تا موتیف بالا میذارن، 6 تا پایین میذارن، یعنی یه دونه بالا اضافه میشه 1 2، این 10 تا 8 2 تا هم پایین اضافه میشه. خب بریم که با هم دیگه کارو ببافیم. به همون صورت موتیفا رو وارونه کنار هم قرار میدیم. این روی وارونه، این وارونه.
وارونه. این 3 تا برای کسایی که 4 تا هست. من اینا رو میگم به خاطر اینکه یه وقت اشتباهی مثلا دیگه با روش بالا 1/8 تقسیم بندی بافته باشیم بعد شبیه من 1/6 بزنیم. به خاطر همین من بین ویدیو تکرار میکنم که اگه اون تقسیم بندی رو رفته باشین حواستون باشه که 1/8 شما بالا 4 تا میذارین و پایین چند تا میشه؟ 2 4 6 پایین 6 تا میشه. ولی برای این روش که من میرم بالا 3 تا هست پایین 5 تا هست. خب اینا این سر اسکلت ها رو هم به سمت پایین قرار میدیم به این صورت، چون که این میشه تیکه بالای شلوار و این داره به سمت پایین شلوار ما هست. پس این اسکلت، این سر اسکلت، این بالاچه به سمت بالا هست، این بالای شلوار هست، این پایین شلوار هست. خب به این روش این برای شلوار من. برای شلوار بزرگتر با تقسیم بندی 1/8 اونجا 4 تا میذاریم پایین 6 تا میذاریم. حالا هم قلابی که کارو بافتین، هر سایز قلابی کارو بافتین و نخ مشکی رو میاریم و از یه سمت شروع میکنیم موتیفا رو به وصل کردن به هم دیگه. وصل کردنشون هم خیلی آسونه، فقط با پای کوتاه توی حلقه هاشون قلاب فرو میکنیم و میبافیم. کلا این شلوار خیلی کارش راحته، زودم بافته میشه این مدلش. خب مدل شماره 3 هم که گذاشتم خیلی زود بافته میشه، ولی شماره 2 خیلی دیر بافته میشه، یکم حوصله آدم سر میره. خب حالا از یه ور شروع میکنیم. من میخوام اول دو تا های بالا رو بچسبونم، بعد این بغل و اون بغل بذارم. حالا اینو میذاریم که الان گیج کننده نباشه. خب بازم الان برای کسایی که تقسیم بندی 4 4 کردن الان باید اینجوری باشه، یعنی 4 تا بالا باشه 4 تا پایین باشه و از اینجا تا اونجا به هم دیگه ببافن. خب تقسیم بندی ما بر 6 بوده و 3 تا موتیف بالا هست. خب موتیف بالا و پایین رو به این صورت روی هم دیگه قرار میدم. دیگه الان این ویدیو رو میارم جلو که متوجه بشیم. و کاش که من این تیکه رو تا اینجا میخوام ببافم یه رنگ دیگه استفاده کنم که کاملا متوجه بشیم. بعد دیگه خودم باز میکنم کار رو و رنگ رو تغییر میدم. خب من یه رنگی الان دم دستم هست، این کرمه، اینو میارم. این تیکه تا اینجا رو میخوام ببافم که کاملا مشخص باشه، چون رنگ مشکی هست و سخت هست که آدم ببینه. خب یه دونه گره میزنیم به این صورت، قلاب از اینجا وارد میکنم، نخ میگیرم میارم بیرون و اینو محکمش میکنم. الان این دوتا رو، این وارونه کار هست، این وارونه کار هست، کله این به اون ور، کله اون ور، این بالای کار، اینم پایین کار. به این صورت روی هم دیگه قرار میدیم. حالا این گرم که روی قلاب هست فرو میکنم توی این حفره، نخ میگیریم میاریم بیرون و پای کوتاه میبافیم. میخوام اینم پای کوتاه باشه. حالا میریم اینجا، میریم پایه بعدی، پشت هم میریم پایه بعدی. دقیقاً پایه ها روبروی هم دیگه قلاب فرو میکنیم توی پایه و تو پایه اونوری، دو تا پایه ها روبرو هم دیگه باشن و کار رو شروع میکنیم با پایه کوتاه میبافیم. پایه اونوری، دو تا پایه روبرو هم دیگه، کار رو با پایه کوتاه شروع میکنیم به بافتن. دو تا پایه ها رو دارم روبرو هم دیگه قرار میدم و فقط پایه کوتاه میزنم. رو حالت وارونه کار هستم. خب اینجا هم که رسیدم توی این حلقه و این حلقه پایه کوتاه میبافم. خب الان این دوتا موتیف رو به هم دیگه من وصل کردم به این صورت. حالا این موتیف و این موتیف رو به هم میچسبونیم در ادامه این. قلاب فرو میکنم تو حلقه این، بعد تو حلقه همینجور که رو زمین گذاشتم به این صورت تو حلقه هاشون که حالت وارونه بافته میشه. اینجوری دوباره میاد رو هم دیگه. این نخه هم باید اونور باشه. خب قلاب فرو میکنم توی این و پای کوتاه میبافم. اینم پای کوتاه. دوباره تو دوتا حلقه، حلقه اول و اول پای کوتاه، حلقه اول و اول دوم و دوم اون پای کوتاه و اینو هم تا آخر میریم. خب الان که دیگه میدونیم چطوری کارو ببافیم، من اینو باز میکنم و نخ مشکی رو وصل میکنم تا همینجا میبافم. بعد میام این تیکه ها رو هم با هم دیگه ببافیم. خب بچه من این دوتا رو به هم دیگه وصل کردم، این یکی و این یکی. الان میریم سراغ این. دوباره همون کار رو تکرار میکنیم تو این دوتا حلقه، یعنی میشه گوشه های مربع. پایه کوتاه میبافم و بعد دوتا روبروی هم دیگه قرار میدم این پایه ها رو و توی پایه ها پایه کوتاه میبافم.
خیلی خب الان من سه تا تقسیم بندی سه تایی ها الان سه تا رو وصل کردم. اونایی که تقسیم بندی 4 تایی داشتن الان 2 تایی دیگه هم دارم وصل کنم. خب بعد الان ما دیگه سه تا و سه تا گذاشتیم، یه دونه این پایین بود، یه دونه هم این پایین بود. الان همینجا که نخم هنوز وصل هست میام اینو به اینجا وصل میکنم. خب این تیکه رو اینو فقط به این وصل میکنم، به اون وصل نمیکنم. دوباره این وارونه است، اینم وارونه، به این صورت کنار هم قرارشون میدم. توی دو تا حفرهشون غلاف فرو میکنم، پایه کوتاه میزنم و بعد الان پایه ها رو روبرو هم دیگه تو پایه ها پایه کوتاه میبافم تا اون آخر. بعدم نخ رو قیچی میکنم. من رو پایه وصله هستم، اینجا بیارمش. این پایه وصلم یه چیزی که آدم بیشتر وقتا ممکنه اشتباهی به بافتش. من قبلا خیلی پیش می اومد این پایه وصل رو میبافتم، یعنی فکر کنم اولین لباسی که بافتم یه لباس خیلی بلند بود، اون پایه وصله رو وصل کرده بودم تیکه پشتش، هنوزم دارمش لباس رو. هر رشت زده بودم کلا کار خراب شده بود، ولی هنوزم دارم میپوشمش. خب الان توی این حفره هستم، حفره آخر دوباره پایه کوتاه میزنم، یه زنجیره میزنم و کار رو قیچی میکنم. اینم از این به این صورت. حالا یه دونه دیگه هم اینجا داریم، یعنی اینجا یه دونه اضافه داره، اینجا هم یه دونه رو هم به اینجا اضافه میکنم. الان دوباره اینو گذاشتم اینجا رو حالت وارونه، دوتاشون غلاف فرو میکنم تو حلقه این و حلقه این و پایه کوتاه میبافم. اینم تا آخر میبافم و الان اینجا باز باید نخم رو قیچی کنم. خب اینجا رسیدم حفره وسط، زنجیره پای کوتاه، یه زنجیره و دوباره نخ رو قیچی میکنم. خب الان ما باید اینجا تا اینجا رو ببافیم و اینجا تا اینجا رو که ببافیم یه لنگه فعلا این شورت هستش، بعد دیگه تبدیل میشه به شلوار. ما فعلا این دوتا رو دو تا تیکه این آماده میکنیم، وصلشون میکنیم، در ادامه دیگه بخوایم شلوار درست کنیم میبافیمشون. خب الان نخ رو اینجا تا اینجا یه گره میزنم به این صورت و دوباره این و این. دوباره میخوام پای کوتاه ببافم، این روی این هست توی دو تا حلقه و پای کوتاه. الان دوباره از این بالا تا اون پایین و پایه ها روبرو هم دیگه قرار میدم و میبافم. بچه‌ها اگه من سرعت حرف زدنم کند هست یا خیلی آروم توضیح میدم یا برعکس، شما میتونین تنظیمات بالا رو تغییر بدین. مثلا سرعت ویدیو رو ببرین بالا اگه براتون سرعت حرف زدن من آروم هست و کند پیش میرم، و برعکس اگه تند پیش میرم سرعت رو تو تنظیمات بالا کم کنید و آروم تر میشه. چون معمولا برای کسایی که سطح بالا بالا هست احتمالا من خیلی کند پیش میرم و شاید برای کسایی که تازه کار شروع کردنن تند پیش میرم. به خاطر همین شما با اون تنظیمات که اون بالا هست میتونین تنظیمات رو تغییر بدین، سرعت رو کم یا زیاد کنین و کاملا متوجه بشین. خب رسیدم به اینجا و اینجا رو من الان دیگه این دو تا این تیکه اونجا رو وصل کردم، دو تا زنجیره میزنم از روی این رد میشم، یک دو تا زنجیره میزنم از روی این رد میشم، میام اینجا یا نه میبافمش، مشکلی نیست. حالا که به اینجا رسیدم توی این حفره پای کوتاه، تو حفره بعد هم پای کوتاه. حالا برای اینکه یکم چین نیفته یه زنجیره میزنم، یه فاصله بیفته، بعد میرم حفره بعد پای کوتاه میبافم. به این صورت دیگه این جمع نمیشه کارمون. دوباره پایه ها روبرو هم دیگه قرار دادم و توشونو دارم پای کوتاه میبافم به این صورت. خب تو حفره آخری هم پای کوتاه یه زنجیره نخ رو قیچی میکنیم. ببخشید بخاطر صدام، من هنوز صدام گرفته، الان فکر کنم 2 ماه میشه من روی کار هست، کار به این صورت در اومده. خب من الان یه دونه دیگه هم دارم که این بارون بادش. خب الان از اینجا تا اینجا رو هم به هم وصل میکنیم و منم وصل میکنم چون دقیقاً تکرار اینجاست برمیگردم. خب بچه‌ها اینو بافتم، کار به این صورت در اومده، اینم چقدر خوشگل شد. خب الان این یه تیکه دیگه دقیقاً شبیه همین درست میکنیم. تقسیم بندی 3 تایی بالا شبیه من میشه، تقسیم بندی 4 تایی بالا هم دیگه 4 تا بالا، پایین چند تا بود؟ 2 4 6 تا پایین بود که یکی اینور آخری یکم اونور آخری. تقسیم بندیاتون رو به این صورت موتیفاتون رو به هم وصل میکنیم و 2 تیکه دقیقاً شبیه هم. من الان یه تیکش رو آماده کردم، برم اون تیکه هم آماده کنم، بعد بیایم با هم دیگه وصلش کنیم و شلوارمون رو ببافیم. خیلی خب من کار رو بافتم، حالا یه ذره بیارم عقب. خب
این هست و این. ما الان 2 تا بافتیم. الان اینو به این صورت رو هم قرار میدم، دولاش کردم. این تیکه 3 تا هست میره قسمت بالا، این تیکه هم دوباره رو هم قرار میدم، این قسمت هم تیکه بالا و به این صورت نگهش میدم، به این صورت. خب الان این تیکه قرار به تیکه بالا بعدا اینجور به هم میچسبه. الان نگاه کنید، یه دونه بود من گفته بودم تعداد این موتیف به اضافه یه دونه هم اضافی. این یه دونه رو ما برای اینجا میخواستیم. حالا یک دیگه بیارم. آره اینجا. الان یه دونه دیگه موتیف این دوتا رو که اینجوری به هم چسبونیم، اینجا یه دونه موتیف این تیکه پشت هست، میذارم اینجا به این صورت. 4 5 تا. این پایین کار ما میشه، این هم پایین کار ما هست. اینو میذاریم وسط این دوتا. من میخوام از اینجا شروع کنم. چرا؟ از اینجا کار شروع میکنم، میرسم به اینجا، بالا، اونجا، اینجا، بعد این تیکه رو هم میبافم. این تیکه میشه تیکه، بهش میگن این تیکه است که برای پاچه شلوار دیگه. خب از اینجا کار شروع میکنم. به صورت وارونه اینو گذاشتم، همه چی رو حالت وارونه است و پای کوتاه‌مو میبافم. الان این تیکه رو تا اونجا وصل میکنم، بعد دوباره کار رو برمیگردونم سر جاش که به تیکه بعد وصلش کنم. دوباره اینو بیارم نزدیکتر، اینجا. اینم دوتا دوتا الان روبروی هم دیگه قرار میدم. یه دونه اونجا جا گذاشتم. خب الان این گوشه اینو با همون گوشه تا تب بافتم اینو. خب الان دوباره کارمو برمیگردونم سر جاش که بدونم داشتم چی کار میکردم. خب اینجوری بود کارمون. الان باید این تیکه رو همونجا که ادامه است، این دو تیکه رو به هم دیگه وصل کنم. خب الان این و اینو به هم پایه کوتاه میبافم. یه دونه زنجیر هم میذارم که یه دونه زنجیر هم اینجا اضافی الکی میذارم که خیلی اینا رو به هم وصل نکنه. خب یه دونه پایه کوتاه میزنم، بعد دو تا حلقه ها رو رو به رو هم قرار میدم و تا بالا میبافم. بافت فقط پایه کوتاه هست و کارمون تکراری هست. من بعضی از این موتیفا رو حواسم نبود، با قلاب سایز 4 بافتم و یه ذره کار کمتر شده، ولی خب این یکی مثلا با 4 بافتم ولی خرابش نکردم چون کار کشی هست. این کار نخ من دیگه در نهایت اندازه همون میشه. فکر 5 6 تا از موتیفا رو من حواسم نبود چون این 3 تا اسکلت بود داشتم درست می‌کردم، سایز قلابا با هم فرق می‌کرد. من دیگه قلابا کنارم بود و حواسم نبود. 4 5 تاشو با سایز 4 بافتم که خیلی هم تفاوت هست بین 4 تا 5 و نیم، ولی خب باز خراب نکردم کارم رو. خب اینم بافتم. حالا با بریم اون سمت کار رو بکنیم. خب الان اینجا تا اینجا رو وصل می‌کنیم، اینجا هم تا اینجا رو. من خب دو گوشه هم وصلشون می‌کنم. الان این یکی و این یکی هم با هم وصلشن. آخر رسیدم. نه خب قیچی نمی کنم چون کار داریم هنوز باش. خب الان ببینید بچه ها، من
این تیکه پشت هست، این کاور الان تیکه میره پشت ما رو کاور کرد. اینم دوباره برم عقب. خب اینم که این هفتیه، این میشه تیکه کمرمون میخواد بشه. حالا این ور کار رو برمیگردونیم. این تیکه جلو هست. خب این تیکه جلو هست. برای تیکه جلو ما اون مربع رو نمیذاریم. برای تیکه جلو ما اینجا تا اینجا این دوتا رو به هم وصل میکنیم. یعنی اینجا تا اینجا این دوتا اینجوری قرار میگیره تا اینجا میره. بعد این دوتا هم به این صورت به اینجا وصل میشن. خب حالا میریم با هم دیگه کار رو انجام میدیم. الان اون نخو قیچی میکنیم. من گفتم نخو بذاریم، فعلا لازمش نداریم. حالا کار رو برگردوندم به این تیکه که الان ما یه دونه اینجا خالی داریم ولی این دونه رو نمیذاریم چون تیکه جلو هست. ما فقط میخوایم این دوتا رو اینجا و اینجا رو به هم وصل کنیم، بذاریمش رو هم به این صورت تا اینجا و این دوتا. ما اینجا رو میخوایم الان ببافیم با همون پایه کوتاه. کار رو دوباره میارم جلو. اوکی. گره میزنم و پایه کوتاه میزنم تو دوتا حفره اول و اینا رو به رو هم دیگه قرار میدم و تا اون آخر که گفتم میبافیم. خب یه زنجیره میزنم برای این فضا که رسیدم که ذره فضا ایجاد کنم. بعد الان ببینید اینجا یه حفره دیگه هم هسته. اینجا هم یه دونه پایه کوتاه میبافم و میرسم این دوتای اینوری رو میخوام به هم وصل کنم. باز توی حفره اول دوتاشون یعنی گوشه‌های مربع پایه کوتاه بافتم. بعد این دوتا ضلعم که رو هم دیگه هست تا اون بالا برسم با آخر پایه کوتاه میبافم. خب رسیدم با آخر پایه کوتاه بافتم. یه زنجیره میزنم، نخ رو قیچی میکنم. خب این هم از تو این میکشم بیرون، کار مکمل میکنم. الان ببینید کار به حالت دوباره ببرمش عقب. بله الان شد شلوارک. الان در حال حاضر شد شورتس، در واقع شلوارک هنوز نشده. به این صورت هستش. و الان دوباره ما چه تیکه ای رو باید به هم وصل کنیم باید بهتون بگم. خب ببینید الان شاید یه ذره مثلا عجیب غریب به نظر میاد ولی عجیب غریب نیستش. تا باروش کنیم کارمون رو دوباره. خب این تیکه پشت رو که اون یه مربع رو گذاشتیم اینجا رو کاور کردیم برای تیکه پشت. خب این تیکه پشت هست. برای تیکه جلو که اونجا تا اینجا رو وصل کردیم. حالا اینجا این سر اینجایی که وصل کردیم اینجا بود، این بالا تا پایین رو وصل کردیم. این موتیفو این گوشش رو میگیریم میذاریم روی این و اینجا بافته میشه و اینجوری هم میتونیم متوجه بشیم. 1 2 3 4 5 ما برای پاچه های شلوارمون 5 تا موتیف داشتیم. برای کسایی که تقسیمات 1/8 داشتن الان 6 تا موتیف اینجا دارن. دوباره اینجا یه خط صاف که بنزه 2 تا موتیف صاف میاد. بعد این گوشه رو میگیرن میذارن رو پاچه لنگ میشه، پاچه میشه ایوری. برای ما الان 5 تا موتیف هست. برای تقسیمات 1/8 الان این ور 6 تا هست، این ور 6 تا هست. خب ما الان توی اینجایی که گفتم مارکر میذاریم. الان این تیکه جلو هست که ما الان به هم وصل کردیم. اون یک دوتایی بود اینجا وصل کردیم به اندازه صاف. دقیقاً صاف پایین کار هست. میریم اینجا به اندازه 2 تا موتیف صاف، هیچ ضلع کاملا صافه. میایم اینجا به این صورت نگهش میداریم. اینو که مارکر زدم میاد روی اینجا هم مارکر میخوره. یعنی بذار من الان با مارکر وصلش کنم. خب اینم میاد رو تیکه پشت به این صورت. و الان این تیکه هست که صاف هست. اینجا تا اینجا مارکر گذاشتم. تیکه پشت که یه دونه کاور گذاشته بودم، یه دونه موتیف کاور کردم اون بالا، الان اینجا یه هشتی داره به این صورت. الان ما باز بر بافتن باید از اینجا تا اینجا رو ببافیم، از اینجا تا اینجا رو ببافیم. وقتی اینجا تا اینجا رو ببافیم دیگه این لنگای شلوارمون گردالی هست اینجا دیگه مشخص میشه، اینجا هم مشخص میشه. و بعد پاهای شلوارمون رو هر چقدر دوست داشته باشیم بلند میکنیم. خب الان برگردیم تیکه پشت. تیکه پشت
اینجا اون مربعی که اون جای خالی گذاشتم دقیقاً این ضلعش. اینجا رو ببینید، این ضلعش یه ضلع این وره، این میشه ضلع، من نمیدونم اسمش چی راستش، ضلع نمیدونم، این میشه ضلع. این دقیقاً این مربعی که این بالا بود، این گوششو میگیرم، یه ضلع این ور، یه ضلع این ور. خب برای اینکه کارو مشخص کنیم، این ضلع با اون تیکه جلو که مارکر گذاشتیم یه خط صاف بود رو هم دیگه هستن. از اینجا میبافیم، اینو هم میکشیم میاریم وسط کار تا اینجا. الان اینجا میبافیم تا اینجا، از اینجا هم میبافیم تا اینجا. امیدوارم که گیج کننده نباشه و راحت متوجه بشین. ولی اگه بازم سخت بود این تیکه رو کامنت بذارین که بیشتر توضیح بدم. تا اینجا میبافیم با همون پایه کوتاه. خب الان اینجا اول یه گره میزنم و توی این من پایه کوتاه میبافم توی این ضلع و دیگه اینجا باز پایه کوتاه. کارم رو حالت وارونه است بچه. تا اینجا پایه کوتاه میبافم تا برسیم وسط کار. به وسطش رسیدم، اونجایی که دوتا حفره گوشه مربعاست. یه زنجیر الان میزنم و دوباره میام این دوتا حفره رو وصل میکنم. ولی خب اینجا یکم میبافیم چون که سوراخ میمونه. خب بعد من میام این کارو میکنم، این تیکه وسط و این تیکه وسط رو ما یکی یه پای اینجا تو حفره این حفره بالا، یعنی حفره اون مربعی که اضافی گذاشته بودیم با حفره این اینجا بافتم. یکم اون وسط همین جایی حفره پیدا کنید ببافید چون میخوایم وسط سوراخ نباشه. این فکر کنم بیفته خشته که لباس. خب الان دیگه اینجا تا آخر رو هم میبافیم و اینو هم دیگه این شلوار رو خود دیگه زیرش رو کاور میکنن. حالا یه شورتکای کوتاه هسته زیرش میپوشن مشکی باشه که اون اسکلت هم خوشگلیش به چشم میاد. تو آخری هم یه دونه پای کوتاه زدم، یه زنجیره اینا خوب قیچی میکنم. حالا مارکرها رو حالا نخواستیم هم خارج نمیکنیم. خب دوباره این بیارم عقب. الان این بالای شلوارمونه، حالا ببرمش حالت رو. با وصل اون شلوارمون الان آماده شد. شلوارک هست دیگه، شلوارک هم نیست، شورتس در حال حاضر. این میشه کمریش که این تیکه جلو هست، تیکه پشتم این هست که اون مربع رو ما گذاشتیم. خب ببینید چقدر هم اوورسایز و خوشگل هستش. بعد الان کسایی که بخوان شلوار بشه، این لنگای شلوار هست که اینجا هست. خب ما اینجا رو دوباره کارو میبریم رو حالت وارونه برای کسایی که میخوان این کارو شلوار کنن. من یه رج رو میبافم بهتون بگم چی کار کنیم. خب برای کسایی که میخوان کار شلوار بشه، الان رو لنگای شلواریم رو حالت وارونه. کاری که ما انجام میدیم، الان کله این اسکلت رو ببینید اینجاست، دقیقاً مثل همون این پایین گذاشته میشه کار، اینم این پایین، هر موتیف پایین یه موتیف دیگه. و از اینجا شروع میکنم به بافتن، یا از اینجا شروع میکنم، فرق هم نمیکنه، یا از اینجایی که مارکر گذاشتم، یا از هر جایی که شما دوست دارین شروع کنین. حالا من از اینجایی که مارکر گذاشتم اینو میذارم زیر این، از اینجا تا اینجا رو میبافم. بعد که اینجا تا اینجا رو بافتم، این تیکه تا اینجا رو میبافم، بعد اون تیکه تا اونجا، یعنی میشه 5 تا. برای من میشه 5 تا موتیف، برای اونایی که تقسیمات 1/8 داشتن میشه 6 تا موتیف. یه گره زدم برای کسایی که شلوار میخوان بشه. برای کسایی که شلوار میخوان بشه دیگه اینو هی بلند میبافم. مثلا این رجو که بافتم 5 تا تیکه وصل شد، رج بعد دوباره همینجور قرار میدم میبافم تا وقتی که شلوارشون به اونجایی برسه که دلشون میخواد. یه گره که زدم الان اینجا توی حفره این، الان حفره اون مارکره هستم که میشه داخل رون میشه احتمالاً. آره. بعد اینجا تا اینجا رو به هم وصل میکنیم.
الان یه دونش رو وصل کردم، از اون مارکش رو کردم. در ادامه اینو وصل میکنیم تا اون تک وصل کردیم، بعد بالا پایینش رو هی میبافیم. الان اینو وصل کنیم. خیلی خب بچه‌ها، من دیگه به اندازه کافی فکر کنم بافتش رو نشون دادم و رو حالت تندم گذاشته بودم. دیگه این تیکه رو شما ببافین 5 تا. برای کسایی که تقسیمات 1/6 داشتن میشه 5 تا الان داره، برای اینجایی که دارم میبافم. برای کسایی که تقسیمات 1/8 داشتن الان 6 تا دارن. بعد اینو من همه رو میبافم، در آخر برمیگردم که اون تیکه عمودیشو هم بهتون بگم چیکار کنید. بچه من اینو هم بافتم. الان این رج در ادامه این لنگه های شلوار رو 1 2 3 4 5 برای اونایی که تقسیمات 1/8 داشتن الان 6 تا از اینا رو وصل کردن. خب اینو بافتیم. ما الان 2 تا کار میتونیم برای ادامه این بکنیم و هر کاری که دارم برای این کار انجام میدم برای این لنگه شلوار برای اون یکی هم تکراری هست، یعنی این هم انجام میدیم. ما الان میتونیم رج به رج 5 تا، این 5 یا برای کسایی که 1/8 دارن 6 تا رو به هم دیگه وصل کنیم. بعد که اینجا رو وصل کردیم این بالا رو رج به رج اینجا تا اینجا رو وصل کنیم، نخ و قیچی کنیم، اینجا تا اینجا رو وصل کنیم، نخ قیچی و تکرار دور تا دوباره این رج رو که کامل بافتیم، دقیقا مثل اینجا که بافتیم اینو وصل کردیم، دوباره همین 5 تا یا 6 تا برای 1/8 در ادامه اینو بذارن و به همین صورت ببافن و باز عمود هی ببافن. این یه کار هست که ما میتونیم بکنیم. ولی کار دوم که انجام میدیم که کمتر نخ و قیچی میکنیم این هست. الان که من این ردیف 5 تایی یا برای شما که 6 تایی هستین ما اینو ادامه دادیم انجام دادیم، دیگه اینجا که نخ و قیچی کردیم ما میایم کاری که میکنیم اینا رو ادامه میدیم. یعنی بعد حالا من در حال حاضر راستش موتیف ندارم، شما اینا رو موتیف شبیه این در نظر بگیرید. برای رج بعد که بخوام این کار رو انجام بدم میام این موتیف رو میذارم در امتداد این اینجا تا اینجا میبافم، موتیف بعدی در امتداد این اینجا تا اینجا، بعدی در امتداد اون. برای اونایی که 5 تایی هستن 5 تا این تیکه رو میبافن، این تیکه رو میبافن و تا 5 تا. برای اون که 6 تایی هم هستن میشه 6 تای دیگه روبروش قرار میدن و این تیکه رو میبافن و فضای بینشون اینجا تا اینجا هی خالی میمونه و ما این رج رو هی تکرار میکنیم تا به بلندی شلوارمون برسیم. بعد که به بلندی شلوارمون رسیدیم مثلا 3 تا 4 رج، مثلا اینو بینش هی تیکه ها رو هر کدوم بافتیم، بعد اینجا همه الان خالی است. اون موقع که دیگه این کار رو انجام دادیم ما نخ میاریم با قلاب دیگه از این تیکه بالا که اینجا که وصل است میذاریم رو هم میبافیم. بعد رج بعد دوباره اینا که دیگه این تیکه وصله این تیکه هم وصله، دوباره اینجا رو عمود میریم تا پایین شلوار، برای اون ورم عمود میریم و برای 5 یا 6 تا فاصله بینشون انجام میدیم، شلوار ما آماده میشه. خب دیگه بستگی به خودتون داره، شما میخواین رج به رج هی کارو قیچی کنین، کارو تکمیل کنین، یا اینکه میخواین به همین صورتی که گفتم ببافین و در آخر عمودی بینشون به هم وصل کنین. خب بچه‌ها الان میخوایم بریم با هم دیگه کمر کارو ببافیم. برای تیکه کمرش کارو میپوشیم. اگه اندازه رو همون جور که گفته باشم موتیفا رو در آورده باشین این خیلی گشاد نیسته و این کاری که الان انجام میدیم با سایز قلابمون 5.5 بود، من الان آوردمش پایین 3، یعنی دو سایز و نصفه سایز رو کم کردم که خیلی ریستر دیگه میبافه. برای شما مثلا این قلابتون 4 بوده الان با سایز 1.5 1.75 یا 2 ببافین. این تیکه بالا رو 2 تا 2.5 سایز بیاریم پایین سایز قلابتون رو. نارنجی هم بگم نیسته، میشه گفت رنگ آجری هستش. البته که برای این مدل نخ این رنگ نارنجیش دیگه اینجوری هستش. خب بچه الان که قلابمون 2 تا 2.5 سایزش رو کم کردیم برمیگردیم تیکه پشت، یه گره میزنیم و به این تیکه پشت دقیقا اینجایی که مربع اضافی گذاشتیم به اینجا کارم رو وارد میکنم. کارو میبریم رو حالت روی کار، روی حالت وارونه دیگه کار نمی کنیم چون ما میخوایم رو حالت رو کار کنیم. ما به چند صورت میتونیم این کشبافای پایین کار رو ببافیم دیگه، به چند صورت ما میتونیم کشبافا رو ببافیم، ولی این روشی که الان میخوایم با هم بریم خیلی زود بافته میشه.
به این صورت. 1 2 و اینم 3 تا زنجیره میزنم. میرم روی حفره بعدی هم 3 تا زنجیره میزنم. اینجا بین اینو دیگه نمیبافم. الان توی هر کدوم از این پایه ها که 3 تا پایه هست کنار هم دیگه است 3 تا پایه بلند میبافم. 2 و اینم 3. بعد میرم توی پایه های بعدی تو هر کدومم یه دونه پایه بلند میبافم. خب اینجا هم که رسیدم من میخوام این کار کنم اینو یکی وصل کنم، این دوتاشو یه پایه بلند، یعنی یه پایه بلند یه مرحلهشو میبافم به این صورت. نخل قلاب تو این فرو میکنم، نخ میارم بیرون، نخل قلاب از 2 تا خارج میکنم. الان دوباره نخ میندازم رو قلاب تو بعدی، نخ میگیرم بیرون، نخل قلاب از 2 تا، نخل قلاب از 3 تای باقی مانده. یعنی انگار 2 تا پایه بلند و یکی بافتیم، یکی اینجا یکی اینجا، مرحله دومش رو با هم بافتیم. اینم خودش یه جورایی کارو کاهشی انجام میده. اینا رو من همین کارو انجام میدم دیگه. تا آخر رج همین جوری میبافیم. خب الان اینو هم یکی میبافیم. یه پایه بلند یه مرحله باف اینجا انجام میدم. در ادامه دوباره یه پایه بلند دیگه یه مرحله بافته اینجا و مرحله دومشون رو با هم میبافم. دوباره میرم روی حفره‌های بعد و شروع میکنم رو هر کدوم یه دونه پایه بلند میبافم. دیگه تا آخر رج کارو تکرار میکنیم. وقتی به اینجا رسیدیم اینو با هم یکی میبافیم. رج رسیدم. اینجا ببینید ما همون جوری که اون دوتا حفره که به هم میرسیدیم دوتا یکی میکردیم، الان اینم ما باید با این پایه بلنده یکی بافته بشه به این صورت. یه نخ میذارم رو قلاب، توی حفره آخری فرو میکنم، نخ میگیرم میارم بیرون، نخ قلاب از 2 تا خارج میکنم. قبل از اینکه از 2 تا خارج کنم به اون اول کار به این صورت وصل میکنم پایمون با پایه وصل. اینو از توش در آوردم، از تو این 2 تا خارج میکنم به این صورت. الان این 2 تا رو یکی کردیم. حالا 1 2 و 3 تا زنجیره میزنم و این پایه بلند بعدی رو پایه برجسته بلند از سمت جلو میزنم. نخل قلاب از اینجا از جلوی کار وارد میکنم، از این ور میارم بیرون، نخ میگیرم به این صورت، پایه بلند برجسته میبافم. دونه بعدی رو برجسته از سمت پشت میبافم، یعنی سمت زیر. نخل قلاب کار یه ذره برمیگردونم سمت پشت، قلاب از پشت داخل میکنم، از این ورش میارم بیرون به این صورت و پایه بلند میبافم. الان بعدی دوباره برجسته از سمت جلو، بعدی برجسته از سمت زیر که از پشت قلاب از روی وارو دارم کارو وارد میکنم. خب الان برجسته از سمت جلو که از جلو قلاب وارد میکنم، از این ور پایه از اون ور پایه در میارم، پایه بلند میبافم. حالا بعدی از سمت پشت که نخل قلاب از سمت وارونه، پایه بین پایه از این ور داخل میکنم، از این ور خارج میکنم، پایه بلند میبافم. تا آخر رج به همین صورت این رج رو میبافیم و رج های بعدی هم به همین صورت بافته میشه. حالا من آخر رج برای وصل کردن میام و رج های بعدی هم بهتون میگم که دیگه ببافیم. خب به این صورت یه دونه پشت، یه دونه برجسته از جلو، یه دونه برجسته از پشت. خب بچه ها من فقط اینجا رو یه توضیح بدم. ببین اینجایی هست که 2 تا یکی کردیم، این دیگه یه پایه حساب میشه، این 2 تا پایه حساب نمیشه. یعنی وقتی من الان میخوام اینو پای برجسته الان از سمت جلو بزنم، باید از زیر این 2 تا رد کنم به این صورت. اینجا رو حواستون باشه دیگه، اینا رو چون 2 تا یکی کردیم دیگه یه پایه حساب میشه دیگه. بقیه کارم که دیگه همونه، فقط گفتم اینو بگم، شاید چون اگه حواسمون نباشه دیگه کارمون گشاد میشه، شبیه همون دور باستن میشه، چون این تیکه بالاتر هست و باید یکم کمتر بافته بشه و تیکه بالای باستن هستش که شلوار میفته. رسیدم و پای وصل میزنم به زنجیره سوم. 1 2 3
و 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 و رج قبل رو تکرار میکنم. الان دیگه کار مشخص هست. این خودش الان برجسته شده اومده روی کار و ما برجسته از سمت جلو میزنیم. اونم که الان سمت پشت است و برجسته از سمت پشت میبافیم. این دوباره برجسته از رو، برجسته از پشت. دیگه ما اینو میبافیم، هر رش تکرار میکنیم. من میبافم، میام بهتون میگم که چند سانتی متر کار رو بافتم. بچه من 4 رش بافتم و الان نمیدونم مترم، آره اینجاست، به اندازه تقریبا 3 سانت خورده هست. من رج آخر رو میخوام یه جوری ببافم که اینجا جای کمری بذارم، جای کمربند. به این دلیل حالا میخوام خیلی دیگه حالت اسکلتی به خودش بگیره، میخوام یه زنجیرایی هم به کار وصل کنم. مثلا یه زنجیر بذارم اینجا، یکم اون بالا و پایینو، و نیاز دارم که اینجا رو حالت کمربند درست کنم. شما هم اگه دوست داشته باشین این کاری که من میخوام انجام بدم رو میتونید انجام بدین. خب اگه نختون که وصل بذارین، اگه قطع کردین مثلا من گره بزنید و وصل کنید. حالا الان باید تیکه پشت، نه جلو، آره پشت کارم، تیکه پشتم همونجا اگه وصل هست تو همون نقطه وصل میکنیم. و اگه نختون رو قطع نکردین، اگرم قطع کردین که همونجا، ما دیگه همونجا کار انجام میدیم. یه زنجیره میزنم و توی این پای کوتاه میبافم. الان جایی که میخوام این بندای کمربند هست، دیدین من نمیدونم حالا بذارم چی، این خطایی هست رو کمر میشه که کمربند میره داخلش. خب میخوام اونا رو ایجاد کنم. من خیلی بعد اول مارکر میذاریم، مشخص میکنیم که کجاها میخوایم این جای کمر رو مشخص کنیم. تا من مارکر بیارم. کمربند، حتی شما میتونید کمربندهای حالت زنجیر هست بندازین تو این کار. خب دیگه این کار اسکلتی هست. خب این طرحا معمولا توشون یه کمربند و اینا هم هست اگه دوست داشته باشین. من میخوام آویزون کنم بهش مثل این. خب اول جایی که میخوایم این کمریا رو ایجاد کنیم مشخص میکنیم. مثلا یکی هم میذارم، مثلا بذار از اینجا شروع کنم، یکی اینجا میذارم. خب از وسط پشتم الان 1 2 یه دونه میذارم دقیقاً روی تیکه پشت اینجا، یعنی همون جایی که اول کارو اول وصل کنم. خب یکی میذارم اینجا. بچه شما میتونین اینو با فاصله بذارین یا فاصله کم. اگه کمربند میخواین وصل کنین با فاصله کمتر بذارین، مثلا همین قد که من میذارم، که حالا مثلا یه ذره بیشتر، خیلی دیگه زیادی کمه. 1 2 3 4 5 مثلا 5 تا میذارم، میرم رو ششمی. اگه میخواین کمربند بذارین، کمربند زنجیری بذارین داخلش. 3 4 5 6. اگرم فقط میخواین 2 تا زنجیر بهش وصل کنین، 2 تا دونه بیشتر اضافه نکنین دیگه، بستگی به خودتون داره. 1 2 3 4 5 تا بینش گذاشتم، 1 2 3 4 5 تا بینش گذاشتم، دوباره اینجا 5 تا بینش گذاشتم رو ششمی. دیگه دور تا دور اینو مارکر گذاری میکنم. حالا من دیگه اینجا میخوام بذارم 1 2 3 4 5، اینجا هم یه دونه بذارم. حالا فعلا مارکر در دسترسم نیست، بذارید من نخ بزنم. 1 2 3 4 5 یه دونه هم اینجا میخوام بذارم. خب 1 2 3 4 5 یه دونه هم میذارم اینجا. خب بقیه‌اش حالا بعداً پیدا میکنم، فقط الان بهتون بگم چطوری با اینو ببافیم. خب ما این رد رو پای کوتاه میبافیم، قلابمون هم همونی هست که کارو بافتیم. اینم تیکه پشتم. الان دیگه ما اینایی که دارم میذارم 5 تا 5 تا تیکه جلو دور کار تکرار میشه، بستگی به خودتون داره، فاصله‌تون رو کمون زیاد کنین. این دیگه سلیقه‌ای هستش. خب یه دونه زنجیره میزنم، به اونجایی که سه تا زنجیره میزدم کارو وصل میکردم، کارو وصل میکنم. اگر وصل هست کارتون که دیگه بهتر. خب یه پای کوتاه الان با. خب تو زنجیره سوم که پای کوتاه بافتم، اینجایی که مارکر گذاشتم میخوام جای کمر مشخص کنم، قلاب فرو میکنم بالای کار، یعنی توی همون پایه نخ میگیرم میارم بیرون ولی نمیبافمش. الان 1 2 و 3 بار نخ میندازم رو قلاب و از همینجا میام دقیقا پایین، پایه اول که بافتم، یعنی در امتداد این میایم پایین، پایه اولش قلاب فرو میکنم، نخ میگیرم میارم بیرون. الان 1 2 تا خارج میکنیم، 2 3 تا نخ رو قلاب 3 مرحله خارج کردم. حالا برای مرحله آخری کارو برمیگردم به همون پایه‌ای که اول قلاب فرو کردم داخلش، یعنی همین پایه بالای کار هست. قلاب فرو میکنم، نخ میگیرم میارم بیرون و نخ رو قلاب از تو همه خارج میکنم و به این صورت میبافمش. حالا من میخوام، حالا یه دونه کافیه به نظرم، حالا اگه بخواین 2 تا کنار هم ببافینم میتونین 2 تا ببافین، ولی فکر میکنم یه دونه کافیه. حالا میریم پایه های بعد، پایه کوتاه میبافیم. 1
2 3 4 5 6 7 8 این انتخاب بین اینجا تا اینجا کمری بذاریم بستگی به خودتون داره. خب میام اینجا، الان رسیدم به اینجا، دوباره همون کار رو تکرار میکنم. قلاب فرو میکنم توی پایه، نخو میگیرم میارم بیرون، نبافته میذارم 3 بار، 1 2 3 نخ روی قلاب، دقیق میرم پایین، همین پایه پایین و پایه این قلاب فرو میکنم، نخ میگیرم میارم بیرون. 1 مرحله، 2 مرحله و 3 مرحله دوتایی خارج کردم. 3 تا نخ رو قلاب برمیگردم همونجا بالای کار، تو همون پای قلاب فرو میکنم، نخ میارم بیرون و مرحله 4 رو با هم دیگه میبافم. به این صورت کار الان در اومد. دور تا دور کار وقتی میرسیم به اونجا این کار رو تکرار میکنیم. بقیه پایه ها رو فقط پایه کوتاه میبافیم. اینجوری ما میتونیم یه جای کمری انتخاب کنیم. اگه بخوایم مثلا کمربند بذاریم، کمربند زنجیری یا کمربندی که دوست داشته باشیم، کارمون خوشگل تر میشه. و اینکه باز هم میتونیم بندینک هم بذاریم. بندینک رو میتونیم داخل کار بذاریم، میتونیم هم توی این بذاریم. خب الان دوباره رسیدم به اینجا، یه بار دیگه این کار رو با هم انجام بدیم. قلاب فرو میکنم تو این، نخ میگیرم میارم بیرون، نخ 3 بار رو قلاب، پایه رو میام تا پایین اونجایی که رج اولو بافتم، قلاب فرو میکنم، نخ میارم بیرون، 1 مرحله، 2 مرحله، 3 مرحله بافته میشه. بعد اینو بچه‌ها حواستون باشه این تیکه تا اینجا باید این تیکه رو کاور کنه. ببینید الان دقیقاً بالای کار هست، چون این کاور نکنه کار اینجوری جمع میشه. خب الان من قلاب فرو میکنم همون بالای کار، نخ میارم بیرون و نخ قلاب یه جا میبافم. به این صورت کارمون الان در اومد. 1 2 3 تا ایجاد کردم. دور تا دور کار رو اونجایی که دیگه مارکر گذاشتیم، من فاصله چند تایی گذاشته بودم، 1 2 3 4 5 تا، از اینا 5 تا 1 2 3 4 5 گذاشته بودم، 5 تا بینشون بود، نمیدونم چیکار کردم. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 توی شیشمی گذاشتم، 1 2 3 4 5 اینجا باید بذارم. و دور تا دور کار رو تکرار میکنیم. فاصله بندی فاصله هاشون هم که زیاد کنیم به خودتون بستگی داره. خیلی خب بچه‌ها من اینو باستم. حالا چند تا هم زنجیر داشتم، این زنجیر برای لباسا خودم داشتم، اینم زنجیرای حالت صلیب هستش، به اینجا وصل کردم. شما هم میتونید زنجیرامون رو با اینجا وصل کنیم. حالا برای تو کمرش هم برای داخل اینا بخوایم ما داخل اینا کار میکنیم. بندینک رو این جای اینا رو گذاشتم برای زنجیر و اگه دوست داشته باشین کمربند زنجیری بهش وصل کنین، ولی برای اینکه اینو اندازه دور کمر کنیم یه بندینک میخوایم. خب اول من اینو میخوام ببینم قرار خودش رو چقدر درست کنم. متر ندارم، بودن یه متر یه لحظه من اندازه بگیرم. 1 2 3 4 تا 80 تا 90 تا 20 تا 110 115 تا 120 سانتی متر، 115 سانتی متر میخوام بندینک ببافم. خب به اندازه 4 تا 5 متر از نخم رو میام اینور. حالا من اضافه تر میام، میخوام مطمئن بشم که کم نمیارم. خب دیگه الان اومدم اینجا میخوام چیز ببافم، بندینک ببافم. حالا که 4 تا 5 متر اومدم جلو نخم رو به صورت ضربدری قرار میدم، قلاب از اینجا از بالا وارد میکنم، این چیز بالا هست ببینید، و این نخو میگیرم میارم. خراب شد. یه بار دیگه اینو به صورت ضربدری وارد میکنیم، این بالا هست، قلاب از پایین در میارم به این صورت. الان یه نخ رو دستمه، یه نخ این پایین است، این نخ پایین میاد رو این نخ بالا رو این بافته میشه. حالا برای کسایی که بخوان اینجا هم چیزی رو وصل کنن، مثلا یه چیز ترسناکی، یه چیز اسکلتی داشته باشین، زنجیری چیز کوچولو مثل دست کلید است، چیزایی که آویزون میکنن. خب مثلا فرض کنیم شما میخواین به اول و آخر این بندینک وصل کنین، من اینو در میارم، فقط میخوام ببینم چطوری وصل کنین. خب این حفرهش کوچیکی، قلاب ریز میارم که از تو این رد میشه، اینو میندازم تو اینو هم میذارم تو این، یه نخ رو دستمه، یه نخ پایینه، اون نخ که پایینه میذارم رو اون، این نخ که تو دستم از تو همه این سه تا خارج میکنم. به این صورت این به کارمون وصل میشه. به این صورت دیگه کارو میبافیم. حالا من اینو در میارم چون من فکر نمی‌کنم این اصلا به این لباس بیاد، به خاطر همون دیگه درش میارم. خب حالا گرمو که زدم، یه نخ رو تو دستمه، یه نخ پایینه، اینو میذارم رو اونو از تو این دوتا خارج میکنم، اینو میذارم رو اینو از تو این دوتا خارج میکنم. به این صورت به اندازه بلندی که دلم میخواد این بندینک باشه. این بندینک فقط میخوام بذارمش داخل این، حالا نمیخوام در حد که پاپیون کوچولویی هم بسته بشه. اینو میبافیم و توی کارمون رد میکنیم. حالا من
اینو میبافم برمیگردم به این صورت. به اندازه دور کمرتون به اضافه اون تعدادی که دور کمر، نه اینجا دور بالای باسن از جایی که شلوارتون وصل میشه، به اضافه اون تیکه اضافی که میخواین مثلا حالت پاپیون ببندینش، گره بدین یا هر چیزی، به اضافه اون مقدار ما زنجیره میزنیم. به این صورت. اینم خودش بازکش میاره. خب آخر رسیدم. حالا دیگه نخم داره تموم میشه. آخرشو ببافم حالا. خب اینم حالا این نخ قیچی میکنم و اینو از تو این میکشم بیرون. اینجا رو گره میدم و این دوتا رو هم میبرم لابلای اینا مخفی میکنم. خب حالا میخوایم وصلش کنیم به لباسمون. تیکه جلوی لباس رو میارم. این تیکه پشت است. تیکه پشت اون تیکه است که مربع وسطش بود. تیکه جلو این تیکه است که اون مربع رو نداره. خب تیکه جلو رو برگردوندم کار رو. الان ما از لابلای این بافتی که اینجا زدیم، من 4 رج یا 5 رج بافته بودم، 1 2 3 4 5 رج بافتم، میشه وسط رج سوم. خب این وسط کارم هست. حالا بیارم یه ذره بیارمش دقیقاً وسط کار. خب یه ذره اینور اینو دیگه از اینجا رد میکنیم. حالا 2 تا 3 تا رو نگه میدارم اینجا رد میکنم. میکنیم اینو از اینجا که در میاریم از اون زیر رد میکنیم، یعنی با تون تون رد کنیم. نمیخوام که این قشنگی این نمای کارو بگیره، کارو خراب کنه. خب دوباره از اونجا در میارم. دوباره باید همونجا بره. خب برای پایین که دارم در میارم بچه‌ها من اینو خراب میکنم. خب الان ما یه جوری کارو در میاریم میبریم داخل که از روی این برجسته ها رد نشه. حالا من اینجا 1 2 تا میام جلو، میام رو این، نه بازم اشتباه، 3 تا اومدم جلو، میام این تیکه اینجا از این ور زیر کارو وارد میکنم. خب الان از اون برجسته زیر میرم داخل دوباره. خب الان دیگه فهمیدم چی میگم. ما 1 2 3 چند تا میایم جلو، یعنی 3 4 تا بس که خودمون داره. از اینجایی که برجسته زیر هست من کارو میارم بیرون و دوباره از اونجایی که برجسته هست میبرم داخل. ما نمیخوایم از اون برجسته‌های سمت جلو نخ رو وارد کنیم، از روشون رد بشیم. به این صورت الان اصلا مشخص نیست. دوباره چند تا میرم جلو، از پایین چند تا میرم جلو. خب میام اینجا برجسته این یکی. حالا میتونی نزدیکتر هم باشه فاصله، ولی خب از اونجایی که برجسته، این برجسته به سمت جلو است، این برجسته به سمت پشت است، من قبل از اون برجسته به سمت پشت کارو میارم بیرون که از روی برجسته پشت کارو ببرم داخل که این برجسته جلومون خراب نکنه. دوباره از اینجا که برجسته برم اونور یکم زودتر تموم بشه. خب دیگه اینو تا آخر کار همینجور از اینجا خارج میکنم. دوباره میام از اینجا از این ور خارج میکنم. بیارم کجا بیارم؟ اینجا تو همون رج سوم دارم میام وسط کارم. حالا میتونی بالاتر هم باشه، مشکلی نیست. میتونی بالای کار باشه مثلا، چون کلا مشخص نیست. این فقط اینه که تنظیم کنه دور کمر ما رو وقتی لباسو میپوشیم نیفته. خب دیگه تا آخر میریم، یعنی تا اینجا میرسم به جلو، از اینجا یا اینجا در میارم و بعد دیگه گره میزنیم. خیلی خب بچه‌ها کار دیگه همینه. من باید برم اینو دوباره یه بخاریش بزنم، نخا رو مخفی بکنم و بعد بپوشم، ویدیو بگیرم بذارم اولین ویدیو و آخرش. ولی من هنوز در مورد پاچه‌های این شلوار مطمئن نیستم که بخوام اینو ادامه بدم. بیشتر هدفم این بود که یعنی شما یاد بدم چطوری شلوار درست کنین، چون که این یا قشنگیش به همینه که همین قد کوتاه باشه، شورت باشه، یا اینکه دیگه شلوارکی باشه که زیر زانو باشه. من خودم خیلی با شلوارکی که یه ذره بالای زانوه راستش حال نمی‌کنم و فکر می‌کنم اگه در بیارم کارم قشنگ‌تر میشه. حالا ببینم چه کار می‌کنم. خب من اینو توش می‌کنم و بعد دوباره ویدیو رو براتون می‌ذارم. من اینو بافتم ولی هنوز راستش اتوش نکردم. نخا رو تو کار تقریبا همه رو هم نه مخفی کردم و کار به این صورت هست و ویدیوی اونی که پوشیدم رو هم اول کار میذارم. روی تن خیلی کار قشنگ در میاد. الان حالت جمع شده است وقتی که کارو در آوردیم یه جوریه، ولی وقتی میپوشیش خیلی کار خوشگلی میشه. و گفتم مشکل این نخ من فقط اینه که مو جذب میکنه، وگرنه نرمیش خیلی خوبه. امیدوارم که دوستش داشته باشین. اگه دوست داشتین منو هم لایک و سابسکرایب کنین. خیلی ممنونم ازتون. خداحافظ.